بسم الله الرحمن الرحیم. افرادی که سخت مریض باشن یا سالهای سال بیماری‌های مزمن داشته باشن یا پیر باشن خیلی راحت بگیم انا لله و انا الیه راجعون. بعضی موقع پسوندش هم میگیم الحمدلله راحت بود، خیلی زجر کشید. ولی گفتن این جمله وقتی که یک جوانی که خیلی براتون عزیزه یا شخصیتی که خیلی عزیزه یا همسرت که با عشق باش ازدواج کردی تو عمر جوانی یا شوهرش یا اولادش، اگر اولین جمله‌ای که بر زبانش آمد و از دلش نشأت میگرفت و جزء عقیده و باورش بود گفت انا لله و انا الیه راجعون، یعنی مجال نداد که اول بگه آخ چی شد چه خبری، این یعنی شکست. اول باید بگه انا لله و انا الیه راجعون. این جمله تعادل دهنده زندگی من و توست. انسان در زندگی 2 بال داره، برای پرواز کردن و سبک شدن و عروج گرفتن و اوج گرفتن 2 بال لازمه، یکی بال صبر و یکی بال شکر، که صبر و شکر هر دو یکی هستن. در حقیقت صبرم نوعی از تشکره. باید بگیم انا لله و انا الیه راجعون. این قوت و توانمون رو حفظ میکنه. قوت و توان آدم چیه؟ ایمان آدم. وقتی تو شکایت خدا رو پیش خلق خدا کردی، دیواری کوتاه‌تر نبود، حالا چه خاکی به سرم بریزم، بچه هام بی مادر شدن، بچه هام یتیم شدن، بی پدر شدن، حالا که روزیشون میده، حالا که خرجشون میده. سبحان الله. اگه تو چشکم مادرت بودی که خرجت داد، که به اونجا غذا میرسون، توسط لوله ناف اونجا تو رو تغذیه میداد خداوند. وقتی اون روزیت قطع شد، همون دایه لوله ناف مادر رو گره میزنه، روزی تو سینه مادر قرار میده. نباید حرفای بی ربط بزنیم. بعضی موقع پارچه هایی میبینیم مینویسن مرگ نابهنگام فلانی را. میدونی چه توهین به خداونده؟ مرگ نابهنگام یعنی زودرس. خدا رو متهم میکنیم که تو نمیدونستید این جوان بود، هنوز باید عمری میکرد، باید پیر میشد بعد میمرد، چرا زود فرستادی؟ تشخیص درست نبوده. معنیش اینه دیگه. یقشونو پاره میکنن، خاک میریزن تو سرشون، حرفای بی رفت میزنن. قرار نشده اگر یه نفر به رحمت خدا رفت ایمان ما هم همراه اون بره. بهترین جمله که ایمان انسان و تعادل انسان رو حفظ میکنه، قبل از این که حرف دیگر شیطان بهش القا بکنه، انا لله و انا الیه راجعون. خلاص، کار خدا شکر خدا، الحمدلله.